زاد روزت مبارک، زاد روزت مبارک. بر شعله آفتاب و بر نار سلام، بر سازش سبزه و گل خار سلام، بر سبزی سبزه های دامان زمین خاکی که تو را نوازد ای یار سلام. سلام و درود پر از مهر و محبت نثارتان باد تماشابینان عزیز و ارجمند تلویزیون سیمای شهر پنجکن و اخلاصمندان برنامه تبلیغاتی و موسیقی چمن آرزو. ما تهیه‌گران برنامه چمن آرزو سرفراز و سربلند از آنیم که باز توسط این برنامه مهمان کاشانه های شماییم. مولود نکوی عمر بادا تبریک، این یک هزار عمر بادا تبریک، در افج و برار و بخت طالع تو باد، این افج و برار عمر بادا تبریک. امروز اهل عالی تردیف ها با هزار امید و آرزوهای شیرین 3 سالگی بهار عمر فرزند خود شاه جهان را جشن میگیرند. شاه جهان عزیز را با جشن مولودشان صمیمانه تبریک و مبارکباد میگویند. بیبیهایشان مغفرت مرحبا، باباهایشان علی جان، سعید جان، پدرشان امید جان، مادرشان فیروزه، تقاشان عبیدالله، اهل عالی تردلیف و بای مرادفا. به شاه جهان عزیز پیش از همه سلامتی، خوشبختی و خوشی های ایام کودکی را از درگاه خداوند تمنا داریم و باوری هم داریم که والدان شاه جهان امید جان و فیروزه بانو با طفل خود شاه جهان افتخار نموده او را در روحی و تندرستی احترام و کلانسالان تربیه می نمایند. شوید 100 ساله و درد نبینید، زی عمر خوشگذر گرد نبینید، زی عمر خوشگذر ای گلبدامان به 100 سال دیگر گرد نبینید. یک سرود درخواست نمودن که اینک منظور صاحب جشن شاه جهان عزیز میگردانیم. طفل زیبای شما کلام شود کلام شود، در سن 18 سالگی بچه پهلوان شود. این طفل زیبای شما کلام شود کلام شود، در سن 18 سالگی بچه پهلوان شود. کلام شود کلام شود فرزندی با ایمان شود، کلام شود کلام شود فرزندی با ایمان شود، داننده قرآن شود، کلام شود کلام شود، داننده قرآن شود، کلام شود کلام شود. کلام شود بچه مکتب خوان شود، کلام شود کلام شود بچه مکتب خوان شود، رهبری دانایان شود، کلام شود کلام شود، رهبری دانایان شود، کلام شود کلام شود. هر پیر و جوان با قدر و با قیمت شود.
با حکمت شود کلان شود کلان شود با فضل با حکمت شود یک مردی با حرمت شود کلان شود کلان شود یک مردی با حرمت شود کلان شود کلان شود این طفلی زیبای شما کلان شود کلان شود در سن 18 سالگی بچه پهلوان شود این طفلی زیبای شما کلان شود کلان شود در سن 18 سالگی بچه پهلوان شود کلان شود کلان شود فرزندی با ایمان شود کلان شود کلان شود فرزندی با ایمان شود داننده قرآن شود کلان شود کلان شود داننده قرآن شود کلان شود کلان شود ما نیز کل کارمندان تلویزیون سیمای شهر پنجکن آن شخصانی که امروز جشن مولود دارند صمیمانه و صدقانه تبریک و مبارکباد نموده به هر یک آنها صحت و سلامتی خانه آباد و خوشبختی های زندگی را تمنا داریم سرسبز و بدن سلامت و چهره بنور اقبال به کف به سینه شادی و سرور یاران به کنار و زادروزت خوشروز ای بار خدا چشمی بد از روی تو دور باری دیگر جشن مولود با کل صاحب جشن‌های این شامینه ما مبارک باشد زاد روزت مبارک زاد روزت مبارک